خیلیامون تا حالا مراسم خواستگاری رو از نزدیک دیدیم، حالا یا برای خودمون و خواهرمون خواستگار اومده یا برای خودمون و برادرمون رفتیم خواستگاری و کلا تو حال و هوای مراسمش بودیم و دیدیم که یه سری رسوما و شرطای خیلی عجیب غریب میذارن جلو پای عروس که اصلا یه سری خواسته های خیلی عجیب غریب دو طرف از همدیگه دارن که کلا ازدواج و کلا مقولش رو خیلی سخت میکنه. اما بهتون میگم ما تازه خوبش حساب میشیم، یعنی از ما خیلی بدتر هم هست، البته نظر من. و حتما شما داخل کامنت بعد از ویدیو بنویسین که اینایی که دارم الان بهشون اشاره میکنم از ما بدترن یا نه از ما بهترن. درود به شما همه رفقا، خوش برگشتیم به کانال نووا، کانال خودتون. امروز اومدیم با رسوم‌های عجیب غریب ازدواج داخل دنیا. برای مورد اول میریم سراغ کشور دوست، برادر و اصلا قربونش برم فداش بشم چین هم مثل کشور ما چون خیلی پهناوره تفاوت‌های فرهنگی خیلی زیادی داره و این چیزایی که دارم میگم برای کل چین نیست، برای یه سری از مناطقشه که خیلی عجیبه. توی اولیش اینه که داماد مثل جمون عروسو میزنه، یعنی با تیر کمون باید عروسو بزنه و با 3 تا تیر و حتی تیرا پیکان ندارن ولی بعد از اینکه زدش میره تیرا رو میشکنه و این یعنی که زندگی خوش و خرمی رو قراره با هم دیگه داشته باشن. حالا چراشو نمیدونم ولی خیلی خطرناکه، یعنی 2-3 نفر کور شده مثلا خورده، اصلا عروسه دردش اومده عروسی به هم خورده، ولی هستش دیگه، میگن که باید باشه. یه جای دیگه چین یه اتفاق خیلی باحال میفته که عروس باید نشون بده دامادو میخواد، یعنی کشته مرده داماده. حالا چجوری باید گریه کنه؟ اونم نه 1 ساعت، نه 2 ساعت، نه 1 روز، حداقل 1 ماه و روزی 1 ساعت. بعد جالبش اینجاست که فقط خود عروس نباید گریه کنه. بعد از اینکه 10 روز عروس تنهایی گریه کرد باید مادر عروس هم بیاد بهش ملحق بشه، یعنی واقعا مادر خوبی داری. بعد اگر مادره هم زنده باشه باید بعد از روز 20م اونم بیاد بشینه روزی 1 ساعت با اینا گریه بکنه برای داماده. حالا نمیدونم داماده قرار چه بلایی سرش بیاد که میشنن دست جنگ با هم گریه میکنن یا شاید هم برعکسش، ولی دیگه اصلا چرا آخه عروسیه باید هم بزنم برقصن روزی 1 ساعت گریه. کشور بعدی که میریم سراغش اسمش موریتانیه. البته کشور شاید هم این منطقه است، نمیدونم هم کجاست، سرچ نزدم ببینم کجاست، اما یه رسم خیلی عجیب غریب دارن مثل زمان قاجارمان. دختر هرچی توپلتر و اضافه وزندارتر خواستنی تر. داستانم از این قراره که دختراشون از 5 تا 15 سالگی میفرستن داخل یک منطقه‌ای، داخل یک کمپی و هر چی میاد دم دستشون میدن که این دخترها نوش جان بکنن، ره به ره به اینا غذا میدن که اینا بخورن و توپلتر بشن. هر چقدر چربی ناحیه شکم پهلوی اینا بیشتر باشه انگاری مثلا معیار زیباییشونه، خوشگل‌ترن، جذاب‌ترن، دلرباترن و پسرای بیشتری برای به دست آوردنشون سر و دست میشکنن. اشرف مخلوقات یعنی این بشینی بخوری برای خودت، بعد مثلا به یه ورت هم نباشه اضافه وزن گرفتی، بعد همین درستش هم همینه. اما از همه اینا بگذاریم میریم سراغ اسکاتلند. داخل اسکاتلند دوستا و خانواده عروس شروع میکنن عروس رو با آشغال زدن. البته با آشغال زدن منظورم یه تیکه کاغذ و اینجور چیزا نیستا، ماهی گندیده، شیرابه، میوه خراب شده، خاک، هر چی دم دستشون تو سطل آشغال تر بیاد پرت میکنن سمت این عروس بدبخت. هر چی کثافت تر باحال تر، یعنی تو بیشتر عروس رو میشناسی و درکش میکنی. هدفشون هم اینه که فکر میکنن اگر عروس بتونه اینا رو تحمل بکنه میتونه سختی‌های زندگی رو تحمل بکنه. ولی تموم نمیشه. عروس رو بعد از اینکه مرحله 1 رو پاس کرد، یعنی لول 1 رد شد، میره لول 2. تو لول 2 میبندنش به درخت و دوباره این کار رو روش تکرار میکنن، نمیتونه خودش حتی دفاع هم بکنه. تو لول 3 که دیگه لول 2 رو پاس کرد جشن میگیرن، شروع میکنن به عروس نوشیدنی خوردن. کاری به این ندارم که دهن اون بنده خدا سرویس میشه، یعنی اون رسم حالا من میذارمش کنار، او بو فاضلاب میده روز عروسیش، چجوری با اون میشینی نوشیدنی میخوریم؟ تو اسکاتلند ما سراغ عروسات خیلی بلا می آوردن. تو کره برعکسش، سر دامادا خیلی بلا میارن. شما فرض کن رفتی کره ازدواج کردی داخل یکی از مناطقش و
میخوای بعد از عروسی که تموم شد دیگه میخوای دلتو صابون زدی که میخوای یه سری کارا بکنی، اما میگن نه وایسا کنار، هنو باهات کار داریم، تازه اصلش اینجاست. Surprise, motherfucker. یعنی از اینجا تازه شروع میشه. داماد فلک زده رو میبندم به فلک. یعنی کفشاشو در میارن، جوراباشو در میارن و شروع میکنن با چوب به پاهاش ضربه زدن. داماد باید تحمل بکنه و نباید چیزی بگه. یعنی ببین، نباید چیزی بگه و هر چقدر تحمل داماد بیشتر باشه یعنی اون زندگی پایدارتر میمونه. من نمیدونم چه مرضیه، باید یکی وسط یه عذابی بکشه که مثلا ببینن فهمن زندگی پایدار میمونه. بابا با هم میسازن زندگی میکنن دیگه، چه کاریه؟ اونو آشغال میریزن روش، اینو کتک میزننش. میبینم که اون دکمه لایک پایین رو نزدی یا یه لایک بنده پا ویدیو. آفرین. اگه خوشت اومد یه سابسکرایب هم بکن، نوکرتم. برو بریم. اما مالزی به نظر من یکی از سمترین رسمای دنیا رو داره. عروس دومات تا 3 روز نباید برن دشوری. نمیدونم، اعتقادشون اینه که ارواح شیطانی نسوخ میکنن بهشون، میرن توشون. حالا از کجاشو من کاری ندارم، ولی آره، مالزی رفتی زن گرفتی یا شوهر کردی تا 3 روز نمیذارم بری دستشویی، بری شگون نداره. آره. اما تو هندم بنده خدا دختر رو یه بار ازدواج با درخت در میارن، یعنی مجبورش میکنن با درخت ازدواج بکنه. حالا داستان از چه قراره؟ مثل این که معتقدم مردم یکی از مناطق هند که دختر اگر تو یکی از ماهای سال که یه سری از صور فلکی نجومی توی حالت خیلی خاصی قرار دارن به دنیا بیاد، نحسه و باعث میشه که شوهرش جوانمرگ بشه، زود بیفته بمیره. برای اینکه این طلسم رو باطلش بکنن یه عاقد میارن میگن عقد دختر ما رو با این درخت بخون. بعد از اینکه خوندن خودشون میگیرن اون درخت رو قطع میکنن، بعدش میفرستنش سراغ اون پسری که باشه ازدواج بکنه. یعنی معتقدن که اون درخت نحسیه رو میگیره، شد شوهرش مرد پس نحسیش رفت، حالا میره سراغ دومی. از این دختر اگه واقعی باشه میشه به عنوان سلاح هم استفاده کرد. کسی که دوست نداری رو با اینو ازدواج میدی میمیره، بعد آره اوکیه. اما تو ایرلند گفتم تو مالزی نمیذارن برن دستشویی، حس میکنن ارواح شیطانی نسوخ میکنه توشون. تو ایرلند هم همین فکر رو میکنن، ولی با این تفاوت که عروس تایمی که داره با لباس عروس میرقصه نباید پاهاش رو زمین بلند کنه، یعنی باید به قول ترکا سرود دیانه، یعنی بکش رو زمین برقصه. حس میکن، یعنی ایرلندیا معتقدن که از زیر زمین این ارواحا میره تو، از کف پاش میره توش و زندگی به کثافت کشیده میشه. اما مورد بعدی رومانیه که یه رسم خیلی باحال دارن. داخل رومانی عروسو میدزدن، یعنی بعد از اینکه عروسو تحویل داماد دادن گفتن بیا برو براتو، اصلا شما دیگه بریم با هم دیگه سی خودتون، خانواده هر کی دم دست باشه، البته چیزای نزدیکا که بعدا سوء تفاهم پیش نیاد، عروسو ورم دارن در میرن. حالا داماد باید بیفته دنبال عروس، خر بیار باقالی بار کن پیداش بکنه و پول بده تا عروسش آزاد بشه که با هم دیگه برن. البته ما این رسم خودمونم داخل ایران داریم، ولی یه مدل دیگه‌اش. یعنی سمت ما که اینجوری هست، سمت ما وقتی، یعنی قدیما، حالا الان نمیدونم هست یا نه، سمت ما یعنی سمت روستای ما، سمت تبریز، آذربایجان شرقی و اینا، وقتی یه دختر و پسر با هم دیگه ازدواج میکردن، محرم میشدن، ببین تأکید میکنم محرم میشدن، اعضای خانواده دختر، پدر، برادراش نمیذاشتن، عمو اینا کاسه دختر ازش نمیذاشتن این پسره که شوهرشه دختره رو ببینه. خب بعد این پسره مجبور میشده، تأکید میکنم یه بار دیگه، عقدن، یعنی شرعن و قانونن این دختر همسر ایشونه، این یا این پسر شوهر ایشونه. پسره مجبور میشده یک نقشه محیرالعقول بکشه، دختره رو بدزده. یعنی مثلا یه جا که مثلا دختر رفته لب چشم آب بیاره، با اسب بره اینجا دختره رو بزنه زیر بغلش، ده برو که رفتیم. حالا بعد از این قضیه دیگه بابای دختره میگفته دیگه خب حالا که بردینش دیگه حالا ببین عروسی رو بگیرین. فازشون رو من درک نمیکردم چرا، ولی آره بعد از اینکه دختره رو دزدیدن میگفتن دیگه ببین عروسی رو بگیرین دیگه، حالا
حرف در نیاد، یعنی عقده رو حساب نمی‌کردن. این دزدیدن حتما باید میبود که عروسی شکل بگیره. اما عجیب ترین رسمی که من دیدم راجع به آفریقا، یعنی یکی از قبایل آفریقا که خیلی رسم عجیبیه. البته اینم بگم آفریقا خودش یه ویدیو کامل جداگونه است، یعنی اگه دوست دارین راجع به آفریقا ویدیو داشته باشیم، رسومات ازدواجش و اینا، کلا یه ویدیوی کامل جدا میشه، یعنی اونو داخل کامنت بنویسید اونو بسازم. اما این خالی از لطف نبود اینجا بگمش. داخل یکی از قبایل آفریقا وقتی شما میخوای بری یه دختری رو بگیری، اوکیات اولیه، یعنی مراحل اولیه رو که پاس کردی، فهمیدین که آقا مثلا اوکی من ایشونو میخوام، ایشونم منو میخواد، تایید نهایی رو باید عمه عروس بده. بعد مثلا اینجا هر چقدر عمه ها بنده خدا دارن تو ایران زجر میکشن، اونجا عمه ها خیلی لولشون بالاه، یعنی همه کار عمه است. عمه عروس یه شب با این جوون تنها میمونن که مطمئن شه این جوونه کاربلده، یعنی میتونه کارو در بیاره. عمه اگه تایید بده که اوکی، اون موقع ازدواج شکل میگیره و اینا میرن سر خونه زندگیشون. یعنی مثلا فکر کن مثلا یه عمه باشه که مثلا 17 تا برادرزاده داشته باشه. اصلا نمیدونم، من راجبش دیگه حرف نمیذارم. این بود ویدیوی امروز، امیدوارم خوشتون اومده باشه. اگر خوشتون اومد لایک بکنین، اگه تا الان نکردین کامنت بذارین نظرتون راجع به ویدیو که کدوم رسم عجیب تره، رسمای ما یا رسمایی که الان گفتم. و اگر هم کانال خوشتون اومد از سبک ویدیو، حتما دکمه سابو بزن، زنگولش هم روشن بکن. ویدیوهای فان هم اگر دوست دارین حتما داخل کامنت ها بنویسین که اونم براتون رکورد بکنم، اونم باحال میشه. یعنی خدا وکیلی اونم چیزای حقی میتونم درست بکنم. اگه دوست دارین بگین که اونجور ویدیوها هم داشته باشیم. بقیه صفحات مجازی منم آدرسش داخل دیسکریپشن هست، اگر دوست داشتین میتونین اونا رو هم فالو داشته باشین که اونجا هم با هم دیگه باشین. شما رو تو ویدیوهای بعدی میبینم.